سلام دوستان، معمولا برای همتون پیش اومده که لنت عوض میکنین، بعد 4-5 ماه میبینین روغن ترمزتون کم شده با اینکه ماشینتون نشتی روغن ترمز نداره. میرین این روغن ترمز رو میریزین دوباره فولش میکنین. آقا نریز، میریزی لنت تموم شده، سیلندر ترمز اومده جلو، به همین دلیل روغن ترمز ماشینت کم شده. میریزی میگی نهایتش لنت هم بره یه دیکسیه. آقا نهایتش یه دیکس نیست. میری تو جاده، تو پات میذاری روی ترمزه نمیگیره، میری تو تو باسن یه تریلی دیگه، اون موقع نه خودت بیمه نه ماشینت بیمه. یه خسارت جبران ناپذیر میذاره رو دست. هر بار لنت عوض کردی، روغن ترمزت هم دیدی فوله، بدون نشتی روغن ترمزت کم شد، مطمئن باش که لنتت تموم شده. اگه تا اینجای ویدیو همراه ما بودی، پیج ما رو فالو کن، لایک کن، سیو کن که حتما به دردت میخوره.